خداوند از روی عدالتم مرا مکافات کرد، موافق پاکی دستهایم به من پاداش داد، زیرا که راههای خداوند را نگاه داشتم و از پیش خدای خود به شرارت داده نشدم. زیرا که همه دستورهای او پیش نظر من است و فرایض او را از خودم دور نکردم و پیش او بی‌عیب بودم و حذر می نمودم که گناه نکنم. و خداوند از روی عدالتم موافق پاکی دستهایم پیش چشمان او به من پاداش داد. با نیکوکار تو نیکوکارانه رفتار میکنی، با مردی راستدلانه، با پاکدل پاکدلانه و با کجرو کجروانه. زیرا که تو مردم حلیم را نجات میدهی و چشمان هوابلند را پست میکنی. زیرا که تو ای خداوند چراغ مرا در میگیرانی، خدای من تاریکی مرا روشن میکند. زیرا که با تو به قشون تاخت می آورم و با خدای خود از حصارها جسته می گذرم. طریق خدا کامل است، سخن خداوند پاکیزه است. او برای همه پناهبران خود سپر است. زیرا کیست خدا جز از خداوند و کیست کوهپاره غیر از خدای ما؟ خدا کمری مرا به قوت می بندد و راه مرا راست می گرداند. پایهای مرا مثل آهوان می گرداند و بر بلندی هایم مرا به پا می خیزاند. دستهای مرا جنگ می آموزد و بازوانم کمانی میسین را عهده کرده می تواند. و سپری نجات خود را به من عطا فرموده ای و یمین تو مرا دستگیری می کند و حلم تو مرا بزرگ می گرداند. قدم مرا زیر من وسعت می دهی و پایهایم نمی لغزد.